دیگه بشه. خب بذار من اول یه سوال بپرسم. این چیزی که من مثل که روانشناسی فیلدهای مختلفی داره. خب روی کردهای مختلفی داره. حالا میخواد برای خانواده باشه، نمیدونم چیزایی که من حالا میدونم. الان تو داری دقیقاً چه کاری انجام میدی؟ یعنی اون روی کرده چیه؟ و اینکه یه خورده راجب خودت، راجب این چیزی که الان میتونی انجام بدی، حالا هر کسی هم که میخواد این برنامه رو ببینه بدونه که دکتر احسان یارحمد دقیقاً داره رو چه زمینه‌ای کار میکنه، رو چی، اصلا تخصصش چیه. ببین من طرحواره درمانگرم. خب یعنی چی؟ خب نکن ما چندین رویکرد متفاوت داریم. حالا معروفاش مثلا CBT، مثلا EFT، مثلا ISTTP، تئوری انتخابه که خیلی برند شده، مثلا واسه دکتر صاحبی. من خب طرحواره یه اصطلاح ساده است. تو هر کاری می‌کنی، حتی چایی که داری شما می‌خوری یه طرحواره است. وقتی زیاد می‌خوری طرحواره قوی‌تر میشه، ولی وقتی که این طرحواره آسیب‌زا بشه، اول اینو به من هر کاری که تو می‌کنی یه طرحواره است. یعنی اون مسیر A تا B میشه طرحواره. آره مثلا مثال میزنم، تو بچه‌ای یه نوشیدنی قرمز رنگ می‌خوری، سرده، یه نوشیدنی قرمز رنگ سرده، بعد همون چایی می‌خوری میگی داغه. این همه طرحواره است. هر بار که ساخته میشه یه طرحواره در ذهن تو شکل میگیره. پس یعنی همون مسیر است دیگه. من اگه درست فهمیده باشم دیگه، مسیری که من از A میرم به B، حالا با یه سری تجربیات متفاوت برای هر انتخاب میشه یه طرحواره. میشه طرحواره. خب و خب این وسط ما طرحواره‌های ناسازگار یا ناسالم رو درمان میکنیم. خب یعنی چی؟ یعنی مثال دارم میزنم. تو نقص و شرم داری. یعنی شرم خیلی خوبه، من یه اشتباهی میکنم، بابت اون شرم میرم موضوع درست میکنم. ولی وقتی این رو از یک بار ناراحتی به 100,000 بار ناراحتی تبدیل کنی میشه چی؟ میشه طرحواره نقص و شرم. یا مثلا طرحواره رهاشدگی. تو منو کاشتی رفتی، میشه طرحواره رهاشدگی. ولی اگه 100 نفر منو بکنم برن، میشه رهاشدگی مشکل ساز. میگن چی دارم میگم؟ این داستان مثلا اینه. یا حالا مثلا ما معیار سختگیرانه داریم، هم کانسپت کمالگرایانه مثلا. خب اون آیتم تا اینکه مثلا این اینجا باشه و اینم اینجا باشه منطقیه، ولی همه چی میخوای میزون کنی و وسواس کنه میشه طرحواره معیار سختگیرانه. خب یعنی اینکه مثلا من یه مراجعه کنندم، خب اصلا شاید مشکل ازدواج داشته باشم، مثلا با همسرم، یا مثلا یه بیمار مثلا بیمار روحی روانی ام. من الان هنوز اینو نفهمیدم که آیا تو طیف افرادی که میان بهت مراجعه میکنن طیفت گسترده است یا نه فقط روی یه سری افراد خاص داری مثلا ویزیتشون میکنی، بهشون ادوایز میدی، راهنماییشون میکنی، مشاوره میدی؟ من اینو هنوز نفهمیدم. شما میگی طرحواره، این طرحواره یعنی چی؟ ببین من طرحواره درمانگر بزرگسالم، یعنی زیر 18 سال اصلا نمیبینم. خب نکته دوم اینه که خب خیلی از افراد اصلا نمیدونن چشونه. خب میان پیش من، بعد مثلا من ممکنه بفهمم که طرف مثلا احساساتش مشکل داره، من ارجاعش میدم به یکی از همکارا که مثلا EFT کار میکنه. من مثلا میبینم طرف مثلا اضطرابش خیلی زیاده و ارجاعش میدم به یکی از همکارا که CBT کار میکنه. نکن ما تو همه این سبکا میتونیم درمان کنیم، ولی مثال میزنم کسی که مثلا اضطراب و CBT درمان میکنه 5 جلسه درمان میکنه، مثاله ها. خب که حالا نیام بعدن تو کامنت ها بنویسن که نه مثلا اضطراب تو 60 جلسه هم درمان نمیشه. خب تو 5 جلسه درمان میکنه، من طرحواره درمانگر میگم که تو 10 جلسه درمانش کنم. خب مثلا EFT اگه بخواد درمانش کنه که تو 30 جلسه درمانش کنه. برای همین ما میفرستیم پیش کسی که سریعتر درمانش میکنه، یعنی حوزه تخصصیشه. آره سریعتر جواب میگیره. یا مثلا اگه من مثلا طرف به خاطر غمگین سوگواری میخواد بکنه، غمکشی میخواد بکنه، خب من میفرستم پیش کسی که EFT کار میکنه، اصلا تخصصش اینه که رو احساس طرف فشار بیاره. دلیل نداره من بخوام بیام این کارو انجام بدم، ولی منم میتونم درمانش کنم. ولی این که حالا کسی که مثلا طرحواره‌های ناسازگار داره، مثلا رهاشدگی یا مثلا معیارهای سختگیرانه یا مثلا تنبیه، اینا مثلا خب CBT و اینا خب خیلی سرعت درمان بالایی رو اینا ندارن دیگه، برای همین مثلا میفرستن طرحواره درمانگر رو درستشون کنن. خب الان پس حوزه تخصصی تو اگه بخوای تو یه جمله بگی، دسته بندی کنی که من تخصصم مثلا دارم میگم اون که اضطراب داره، میگی میتونم انجام بدم ولی زمان بیشتری میبره، ولی اون افرادی که همون تخصص توه و امکان داره تو 5 جلسه هستن، حالا هر چی
به سریع ترین روش ممکنه مشاوره بدی و طرف رو درمان کنی. تخصص تو چیه؟ یعنی منی که الان این فیلمو دارم میبینم میخوام بیام دکتر پیش احسان یار احمد، آیا به میخوره احسان یا نمیخوره؟ خب اینو به من ببین. خب خیلی جمله کلیه، ولی اگه شما یک الگوی تکرار شونده دارین که از شرش نمیتونین خلاص شید، میشه دهواره. آها. یک الگوی تکرار شونده یعنی تو مثلا همیشه آدما رهات میکنن. مثال دارم میزنم، همیشه احساساتتو نمیتونی بگی، بیش از حد ایثار میکنی، بیش از حد اطاعت میکنی، بیش از حد تنبیه میکنی، بیش از حد پرتوقعی. میدونی آیتم هایی که بیش از حد در یک حوزه هست میره سراغ تحول. اینجوری که الان اکثر آدما، حالا نمیگم 100% ولی 90% آدما تو این سیر باطل گیریم. یعنی هی داریم رفتارهای اشتباه. من هم هستم. ما هممون مشکل داریم. 100% شما نگو 99%. 100% ما آدم ها تحواره داریم. دقیقاً. پس یه اینجوری طیف گسترده‌ای رو پس میتونی راحت ویزیت کنی یا اصلا باشون صحبت کنی، ادوایز بهشون بدی، هر چی. پس یعنی اینجوری نیستش که بگی من فقط توی این حوزه فقط این آدما رو میپذیرم. خب طیفت گسترده. آره اصلا روان طیف گسترده‌ای داره، ولی وقتی مثلا تو استرس یا استرابی هستی، خب اون استراب و استرستون، مثلا استراب اجتماعی داری، خب CBT خیلی راحت تر کار میکنه. میدونی؟ ولی یه سری جاها مثلا تو منتظری که تنبیه کنی یا آدمو یا خودتو تنبیه کنی. من مثال تنبیه، من قهر میکنم با دیگران تا طرف ادب شه. این تنبیهه. این تنبیه. من تحول تنبیه دارم، چون فکر به جای اینکه برم با طرف روبروشم و مشکل رو حل کنم، خب مقابل طرف وای نمیسم و فرار میکنم، اجتناب میکنم که طرف به خاطر دوری من درد بکشه. میشه تحول تنبیه. خب حالا الان تو این همه قطعا زیاد چند سال درس خوندی بابت این و چقدر دوره رفتی؟ از سال 95 من درس شروع کردم و میشه گفت 5000 ساعت دوره دیدم. این 5000 ساعت دوره و تقریبا 10 سالی که روش زمان گذاشتی، چه تغییراتی برای چه دکتر یار احمد چه احسان یار احمد داشته؟ واقعیت داستان اینه که خودم رو فرمت کردم، یه ویندوز دیگه ریختم. یعنی خب به این حد بگم. خب بذار یه خورده سوالمو بشکافم. یعنی اگه برگردی به خودت بشینی فکر کنی اینکه چه دستاوردهایی داشتی، اینکه آیا احسان از این رو به اون رو شدنش چه جوری بوده؟ بذار ببین یه جور دیگه واسط بگم، خیلی جذاب‌تر شه واسط. اگه من روان درمانی رو به 5 قسمت تقسیمش کنم، سیزن بگیم، سریالی ببینیم، فصل اول، قسمت اول تو هم بیرون داستان اذیتت میکنه، هم درون داستان. یعنی تو هم با بیرون مشکل داری، هم با خودت مشکل داری. هم بیرون تو رو اذیت میکنه، هم تو بیرون رو اذیت میکنی، هم خودت رو اذیت میکنی، هم خود دیگران رو اذیت میکنی. خب تو انتهای قسمت اول، سیزن اول، خب بیرون دیگه نمیتونه تو رو به این شدت اذیت کنه. حالا اذیت، عصبانی، خب حالا تاثیر محیطی کمتر میشه. از ابتدای سیزن 2 خب یواش یواش تو میتونی با درونت به مذاکره بپردازی. یعنی بیرون اثرگذاری شد کم شده، درونت شروع میشه تا انتهای سیزن 2 و درونت رو آروم میکنی. تو ابتدای سیزن 3 تو یاد میگیری که حال خودتو خوب کنی و شروع میکنی حال دیگران رو خوب کردن، ولی نه اینکه از خودت چیزی کم کنی. یعنی من چاییمو نمیریزم تو لیوان تو وقت خودم خالیشم، من هر چقدر من چاییم دارم میریزم چای من کم نمیشه ولی تو چاییت پر میشه. خب تو انتهای سیزن 3 تو به این نقطه میرسی که دیگران هم آرومتر میشن در مقابل تو. ابتدای سیزن 4 تو غنیسازی این موضوع رو یاد میگیری. یعنی تو یه قطره از مال خودت خالی میکنی، اون لیوانش کامل پر میشه. خب و کامل میتونی به محیط بیرونت اثر بذاری. یعنی محیط بیرونت، اطرافیانت، همه اینا رو بتونی خوب کنی. آره. و از ابتدای سیزن 5 افرادی که روشون تاثیر گذاشتی اونها هم شروع میکنن رو آدم‌های دیگه تاثیر گذاشتن. خب این برای همه روانشناسا صدق میکنه؟
من میتونم نسخه احسان یار احمدش رو بگم. یعنی من میگم که احسان یار احمد این تغییر رو کرد. پس یعنی برای خودته و دو آدم هایی که تا حالا انجام دادم و درمانشون کردم هم دیدم. یعنی من قشنگ طرف میاد میگه که کسی که مورد خودکشی بوده میگه من الان خیلی از افراد رو دارم کمکشون میکنم که دیگه نمیرن. هر کی مثلا دور اطرافی هم نیاز به خودکشی داشته، صحبتایی که با من کردی و دیدگاهی که به من دادی و نگاهی که به من دادی، من هم به اون آدم‌ها دارم کمک میکنم که اونها رو از انگیزه خودکشی دور کنم، یا اگه واقعا میبینم زورم نمیرسه سریع ارجاعش میدم به تو که بتونه انجام بدن.